به مدرسه زبان آلفرا خوش اومدین. دوستان گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این سری آموزش ها قراره که من با جملات بزرگان تو آموزش های خیلی کوتاه باهاتون انگلیسی کار کنم. یعنی باعث میشه که لغت، جمله و همینطور متنای قشنگ هم یاد بگیرین که اگه خواستین جایی بتونین استفاده کنین. اولین آموزش ما، اولین ویدیو ما تو این زمینه سخنان کریستیانو رونالدو هست. 3 تا از بهتریناشو براتون جدا کردم. I'm living a dream I never want to wake up from. میگه من توی رویایی زندگی میکنم که هرگز نمیخوام از اون بیدار شم. I'm living یعنی در حال زندگی کردن هستم. A dream رویایی رو ببینین اینجا مثل زبان فارسی نیست. ما این a dream نمیگیم ما توی رویایی، چه ترجمهش اینجوری باشه، ولی توی زبان انگلیسی ما نمیگیم که در رویای داخل رویا ما زندگی نمی کنیم. خب باید اینجوری بگیم I'm living a dream. من رویایی را زندگی می کنم. حالا چی که I never want to wake up. ببینین توی گرامر هم بهتون درس دادم وقتی never میاریم دیگه want رو منفی نمی کنیم. یعنی never don't want to نداریم. من هرگز نمیخوام نداریم. تو فارسی اینجوری داریم. خب تو انگلیسی میشه I never want خودش منفیه. یعنی ترجمهش میشه من هرگز نمیخوام. I never want to wake up from. بیدار بشم از چی؟ از همون رویا. ولی اینجا توی گرامر زبان انگلیسی ما در واقع اونو تکرار نمی کنیم. یعنی اون from that dream نمیگیم. میگیم I never want to wake up from. دیگه بقیهش تو خود جملات قبلی هست و اونو تکرار نمی کنیم. ببین چقدر گرامر داشته این جمله بسیار ساده. جمله بعدی talent without working hard is nothing. میگه استعداد بدون سخت کوشی هیچی نیست. talent میشه استعداد. without بدونه. working hard سخت کوشی. is nothing هست هیچی. پس میشه استعداد بدون سخت کوشی هیچی نیست. این خب ساده بود، خیلی گرامر نداشت. I see myself as the best footballer in the world. میگه که من، اولین جملهش I see من میبینم myself خودمو as the best footballer به عنوان بهترین فوتبالیست in the world در دنیا. If you don't believe you are the best اگه تو باور نداری اگه تو باور نداری you are the best که تو بهترینی then سپس یا پس you will never achieve تو هرگز نخواهی رسید. achieve یعنی دستیابی، رسیدن به چیزی. اینجا هم چی never منفیش میکنه. you will achieve شده will never achieve یعنی منفی شده. پس میگه تو هرگز نخواهی رسید به چی؟ all that you are capable of. all that you are capable of به تمام آنچه که قادر هستی. you are capable of یعنی تو بهش قادری، تو بهش توانا هستی. پس کل جملهش این شکلی میشه I see myself as the best footballer in the world. If you don't believe you are the best then you will never achieve all that you are capable of. خب امیدوارم که این آموزش به درتون خورده باشه تا اینجا و اگر این سبک رو دوست داشتین میتونین لایک و کامنت برام بذارین تا من آموزش‌های بیشتر از این دست براتون آماده کنم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.